شعبان داره تموم میشه. همه دستا رو بالا بیارید. عشق امام زمان نمای حیدر شیعیان در جمکران عاشقی خاتمین انداز میشه. حیدر داره نور افشانی میشه به عشق امام حسین. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. خوب گوش کنید، این دستا رو بالا بیارید. باید این حرکت امشب ما باعث بشه آقا جانمون تشریف بیارن. دستاتون رو بالا بیارید. جان امام حسین 14 بار لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین. فرمود خدا رو به جانمون زینب کبرا قسم بدید سرجم رو برسونه 14 بار لبیک یا زینب، لبیک یا
یا زینب. لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی. بگو بگو یا صاحب الزمان، این صدای منتظران توست. یا صاحب الزمان، این عشق دیدگان منتظران توست. یا حجت ابن الحسن عجل علی ظهوره. غزلتر از غزل، گلتر ز گل، زیباتر از زیبا، تو از الله اکبر آمدی.